هست کلید در گنج حکیم. چنان که مستحضر هستید، ما به مناسبت روز پاسداشت زبان و ادبیات فارسی و بزرگداشت حکیم فردوسی گرد هم آمدیم. زبان فارسی، فرصت‌ها و چالش‌ها موضوع بسیار مهم این زمان است که نیاز به توجه دارد. ارتباط علمی و ادبی و فرهنگی بین ایران و پاکستان بسیار قدیم و طولانی است که این دو کشور بیش از 2500 سال پیشینه تاریخی و فرهنگی دارند و می شود گفت که در هیچ جای دنیا دو کشور مثل ایران و پاکستان مشترکات مذهبی، علمی، تاریخی و فرهنگی ندارند. و زبان فارسی اساسی ترین و مهمترین عنصر در میراث مشترک فرهنگی ایران و پاکستان می باشد. زبان و ادبیات فارسی بهترین نمونه و تجلی این پیوستگی و پیوند ناگسستنی بین دو ملت است. بحث اهمیت زبان فارسی بحثی است که راجع به این کتاب‌ها و مقاله‌های زیادی نوشته شده‌اند. اما باید وضعیت امروزی تدریس زبان و ادبیات فارسی و نقش کارایی و جایگاه زبان و ادبیات فارسی در پاکستان و راه‌های رشد و توسعه آن را مورد بحث قرار بدیم و به تحلیل و انگیزه‌های معنوی برای رشد و ترویج این زبان بپردازیم. در نظام آموزشی پاکستان زبان فارسی از آغاز به عنوان یک درس انتخابی آموخته می‌شد. در دبستان و دبیرستان ها از کلاس ششم یعنی از کلاس اول دوره راهنمایی آغاز می گردید، ولی تقریباً 2 دهه قبل در نتیجه اصلاحات در نظام آموزشی پاکستان فارسی عملاً از برنامه‌های درسی این سطح حذف شده بود. آموزش زبان فارسی در سطح دانشکده‌های اسلام آباد تا حال رایج است و تقریبا در تمام دانشکده‌های دولتی دخترانه و پسرانه فارسی تدریس می شود، ولی رونقی گذشته ندارد. دانشکده‌ها که غیر دولتی اند یا تازه تأسیس می یابند در آنها فارسی تدریس نمی شود، چون آنها گرایش به علوم و تکنولوژی دارند. در سطح دانشکده‌های در اسلام آباد درس فارسی مشتمل به 2 نوع درس است. اول اختیاری یعنی آپشنل، دوم انتخابی یعنی الکتیو. درس اختیاری فارسی تا 2 سال قبل تنها در سطح لیسانس وجود داشت. در سال 2018 میلادی بنابر اصطلاحات جدید درجه لیسانس را به لیسانس امتیازی یعنی BS تبدیل کردند و این لیسانس به جای 2 ساله 4 ساله شده است و در دروس جدید لیسانس امتیاز یعنی BS فارسی شامل نیست. و درس انتخابی فارسی که در سطح دیپلم یا کلاس 11 و 12 تدریس می شود، نصاب این دوره مشتمل بر دستور، انشاء، ترجمه متون از نظم و نثر فارسی است. دانشکده‌های دولتی اسلام آباد که در آنها فارسی تدریس می شود از این قرارند: دانشکده دولتی بانوان F72 که بزرگترین و نخستین دانشکده اسلام آباد است. در این دانشکده رئیس گروه سرکار خانم عدیل راشد هستند و اینجا فارسی فقط در سطح دیپلم کلاس 11 و 12 تدریس می شود. قبلا در سطح لیسانس هم تدریس می شد، هم اختیاری هم انتخابی. کلاس 11 و 12 هم هر دو کلاس تعداد دانشجویان بیش از 50 نفر می باشد. بنده هم عضو این دانشکده هستم. دوم دانشکده دولتی بانوان F74 است که اسلام آباد است که فقط یک استاد فارسی دارد که اسمشون خانم دکتر آسیه محمدالله است که فارغ التحصیل دانشگاه تهران هستند و در این دانشکده هم فارسی در سطح دیپلم تدریس می شود. دانشکده دکترانه G104 اینجا رئیس گروه سرکار خانم تسنیم میرند و خانم دکتر سادی راشد هم مدرس اونجا هست و در این دانشکده هم وضعیت همون طور داره. غیر از این 6 دانشکده پسرانه هم وجود دارند که فقط از اونها دو دانشکده پسرانه تدریس فارسی دارند و همینطور هم دانشکده های مدل یعنی مدل کالجز اسلام آباد وجود دارند که تعدادشان بیش از 6 است و اون دانشکده ها فقط در یک دانشکده فارسی تدریس می شود. اون هم به همت و کوشش استاد اونجا که اسمشون خانم شازیه تبسم هست که فارغ التحصیل دانشگاه نوبل هستند.
دانشکده‌های اسلام آباد از آغاز تا سال 2011 میلادی زیر نظر دانشگاه پنجاب بودند و زبان فارسی در سطح دیپلم و لیسانس تدریس میشد، ولی بعد از سال 2011 در تمام دانشکده‌های اسلام آباد با دستور دولتی زیر نظر دانشگاه قائداعظم آمدند و خیلی چیزها به علتهای گوناگون عوض شدند. طبق مقررات دانشگاه قائداعظم تدریس زبان فارسی فعلا از سطح لیسانس تعطیل شده. ما استادان زبان فارسی دانشکده‌های اسلام آباد از چندین سال تلاش و کوشش می‌کنیم که تدریس زبان فارسی در سطح لیسانس دوباره اجرا بشود، ولی هنوز صدای ما به ارباب اختیار دانشگاه نمی‌رسد. به گفته مسئولان دانشگاه زبان فارسی در زبان‌های UN Languages نمی‌آید. این زبان‌ها قرارند از انگلیسی، عربی، اسپانیایی، روسی، فرانسوی و چینی. فارسی بین آنها وجود ندارد و این زبان‌ها به عنوان زبان خارجی در سطح لیسانس ارشد یعنی BS تدریس می‌شود و دانشجویان از این زبان‌ها باید یکی را انتخاب کنند. تا وقتی که فارسی از طرف HEC یعنی وزارت آموزش عالی پاکستان شامل دروس BS نمی‌شود برای دانشکده‌های اسلام آباد، دانشجویان مجبورند که زبان‌های دیگر یا رشته‌های دیگر به درس بخوانند. این بود همه وضعیت زبان و ادبیات فارسی در دانشکده‌های اسلام آباد. الان نوبت درد دل است که ما استادان زبان فارسی مخصوصاً اساتید دانشکده‌ها دچار چه نوعی مشکل هستیم. زبان فارسی یواش یواش و با خیلی زرنگی از دروس ما حذف کرده‌اند و الان نوبت به این رسیده است که استادان زبان فارسی را مجبور می‌کنند که یا رشته‌های دیگر مانند زبان اردو یا علوم انسانی تدریس بکنند یا